اکوکوک براتون آموزش یه عصرونه فوق‌العاده لذیذ که 3 سوت حاضر میشه رو آماده کرده. ابتدا 150 گرم اسفناج رو بشورین و کمی خردش کنید. - 150 گرم جو 2 سر پرک و 2 عدد تخم مرغ رو هم داخلش بریزید. حالا مواد رو داخل مخلوط کن بریزین و نصف پیمانه آب، نمک و فلفل سیاه از هر کدوم 1 قاشق چایخوری و 2 قاشق غذاخوری روغن اضافه کنید و مخلوط کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 10 دقیقه به مواد استراحت بدید. اگه خیلی سفت بود میتونید 1 کم دیگه آب اضافه کنید تا رقیق تر بشه. حالا کف تابه رو کمی چرب کنید و 1 ملعقه از مواد رو بریزین و در تابه رو هم ببندید. کمی که خودش رو گرفت مثل ویدیو 1 طرف پنکیک، کمی پنیر پیتزا بریزین و پنکیک رو روی پنیر برگردونید و اجازه بدید تا پنیر آب بشه. بفرمایید پنکیک جذاب و خوشمزمون آماده شد. حتما درستش کنید چون هم بسیار مقویه و هم فوری حاضر میشه. اگه فکر میکنی ممکنه دوستت هم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.